از سال 1342 ما را به علم دعوت کردن. ساله قدم میمونم. از همونجا آموختن ما را پلومتریک، رشته پلومتریک پیر باید آموختن. یه 15-20 واگن از مسکو را گذاشته در یه درون جنگل ما را پروردن. ما اخرانه ایشی مسکو شد، نیمت نیزد شد در مسکو. فهمیدی؟ همونجا یک چند روی شدیم زنت کردیم. از اونجا بعد ما را بود در هم پای سوار کرده با وارونش اسکی آملت آوردم. فرانت وارونش آوردم. در فرانت وارونش 5 تا فرانت 5-7 تا فرانت دعوت کردن برای قوه نیمروز در اونجا بسیار بود. همه 5-6 فرانت دعوت کردن. چون ترکوش کشید این شمالو تنکه سازد ارمیا یک قدم میدادیم میشیم، چون که آدم در پیش خدمت پیش حرکت کرده نمیشود. بعد کماندیر عدله ازباد من بود لیتنانت رشید پیچه نشوی یکی که گفت بعد زمان خود اشلا بخوریم گفت. من سینه بابای شریف از سینه شرابات و مینوبات بکنیم من که آقا شریف پیک آدم کلسر شما قبضه بخون که گشت به من نگاه کرد چشماش در مغز سرشتگی لواشت بامنان چکار یک وجد چکر دمیدگی دهنش وزکر نمیتوند از گشتگی را. برای اون که سیرزه پلوک داده بود و با یک خوردن خورد گفت خطیه بود یک بار شکمم سر شود. همه سرزه پلوک با یک خوردن خورد دیگه سر دیگه هیچی نخورده هیچ نداره. ما نورمال خوردیم و دیدم سو دیگه و اگر پیدا من پشیمان شدم. بعد گفتیم که خیلی من میخوایم بیرق شای اولان از کرگل به میدان و پیش برای وطنمان وطن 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 جان جان وطن. گفتم بعد ازبک‌ها گفت تاجی بچن گریم بیرق گریم بچن گریم خزاق تطرم گفت ما تاج بیرق گریم ما تاج اونش تطرم گفت ما تاج میدان گریم ایچه پیشی گفت. بعد همه اشوه خوندن بعد پیش رفتیم که یک در هوا سمالهات نمیست پیدا شد. بعد باز گفت همه با پشت زده با سین سمالهات پرانه ما باشم پلمیوت در گردن عبدالحکیم ماندم و چه پرانه گفتم پلمیوت فهمیدی؟ یک شمالات دوز کرد دنبش تیر رسیدک دنبش دوز کرد رفت با دست چپ رفت گجا غرب شد شو کرد دیگه نمیدونم. فهمیدی؟ همونجا باز همه در خواب بود. بعد همه خستگیمون همه دیگه باشکم پرپلاتید کپایتید دامن میکرد استاد نزد با عقب میکردیم با پیرو نریم با دامن میکردیم به همه احوال هیچ قرار نمیگیریم برای که از پیش نمیست هجوم کاسده برای ما دو یادم پیرو نزد نه لیوان نه پروا همه هر جا میرم زمین بکردیم زمین بکرد کار بود که نشته که هیچ طور در دروازه که با استاد نداد پیرو همه یک روز درست تو بگه همه خیلی کرده گذاشتیم طور شده. بعد استاد رفتیم یک جاده بعد با آرامی عقاب عبران گرفتیم کندن عبران چی دارم
پسرانشه ما کندیم ابران گرفتیم که در پیشمون نیمیش اما ابران گفته که ارغش هستن قشق بعد دهنشون قشق خیلی دهنکی داشتن بعد دهنش قشق موزیکن ننالیدن ارغش میدون درگی مده یکی ما را دیدم که اگما را که دیدن در پیش یک چند صد متر ابران گرفتیم ما تمام وقت تیر خوری نکردیم او با تیر خوری کردیم بسر بعد ما هم تیر خوری کردیم همه زد خود دوام کرد زمین آسمان درخت پرد ممرند آتشالار مجد کرد بگه نه زمین هم میبینید نه هوا رو میبینید آیش تنگ کتو شد پول موت تمام عروض ایما میزنه زمین زمان میجنبه خاک در هوا خاک میرزه یک هفته دوام کرد پشت افتادم و یادگر رو نمیشناسیم یا همه تماما خیلی نیده که پشتام دستم رو پوست بکنیم رومون میخیر میکنیم رومون که چرک درست برمه چرک اوهان رومون بکوار برمه یا دیگر میشونیم بعضم همه یک دوام کرد که پرنده پلماتی مرا یک زد آنه که خالفیدگی بودم پرنده زدم که پلمات زد همه زد پلمات چپشید چشم زد در طوری تا خونالود شد جسم دوباره عقاب در خدمت عقاب در پاسم سر پاس کم نگاه کم که خیلی بعد پلمات گفتم که آن دستگاه پشک شده پلمات کم تیرده اکای حاضر اکی گفتم یه دستگاه پشک شد سه دستگاه داشتیم اکا دو دستگاه تیر پر گفتم مرا بشو بار پیشی بکن مرا بزنم بعد از دستگاه دیگه او گفت این دست خیلی کلی که دست ساعته ما ایشون دست مستقیم دست ساعته نه که پشتش همه یاران تیر شده گفت بعد یا گروه شد که بعد یا دیگر گفتن که او ساعت پگاه پیروز گفت ساعت پگاه همه اتاق پیروز گفت همه اتاق پیروز رفتن که ما باید رد که آمد رد پیش به دست راست زد همه که زد در هوا خشت همه سر زد سر کشکت چید شد پیروز کت چید شد خاک شدن سر در سر خاک ماند کنید تای خاک نماندم ای کشیم برو همه تای خاک ماند بعد همه سنگ جنگش میکنه مانند بازی که ها جنگش میکنه سرم همه سرم جنگش میکنه گوش میکنه میفهمه که همه جنگش ممکنه با خانم برسه با فامیلا بعد کلو با برسه کنم جنگش میکنه سرم شما پوشتگی تای خاک دهیم چند منت سیستم بعد سرم برداشت مای تای خاک بعد کمانده زبان فایزاری نظر گفت فایزاری نظر چرا شده بدرو گفت تی کنسوشی گرانه شده گفت و فایزاری نظر گفت که من نظر نگشتم اقراشم کرد تفهم کارش یک کور بیشتر گفت گفت نمیشنم بعد نگاه کم که سرم در کرده که پیش برم میخوام ریخت دستایی اکای حداکی گفت که بیا بند سرمایه بعد او آمده قضیه بچک گفت که سر گفت کت تیرون کت تیرون سرم ساعته سرم گفت یه رنک سرم در کرده همه کت تیرون کت راگته گردن مذاب داری گردن خوب رفته بعد گردن بستم بعد با پیروز رفتم با پیش از آدم از کرد در این مورد از ما چند نسیل پیش کردم ما از همه پیش بدم همه با قفا مندم بعد حرکت کم وارد در رو کم خبر شد رفتم بعد پیروز رفتم یا رفتم که یک جا همه مانند پر پیروز وارد خسار های آدم ها هم چیزدگی ما هم
هم رفتم که بود بند دستم زد کسیفم زد این گردن شاخ شد دیگه دیمه بود تایی زد هم دستم شاخ شد هم گردنم شاخ شد و پلاستیک گرد کردن نمیتونم پل پیاده چخیره همه آدم ها همه خشاد جر کرد پرسم زن ما هم خیمه همه دونه چخیره پرسم بعد بیم نمر اومد اکای عبدالحکیم اومده که همه گردنش که زد همه چیز زد ای گردنش جدا شد مونن پول انا پوستش مونده دیگه گردنش جدا شد نکی نفس ای قصه خیلی اینجا یک شونه دست راز خطی که پای نکرشه رفته ای دونش کمش آقا میبره خونه هم نفس سرش برده پیش ندارد با این حالت کمنده زبان دست را دید که همه چه بلند پرده که ما را پرابرکه میکنه که ما چه حالت این مرده بودیم همه در هوا آمد که همه پاورا در زدش که پیش سینه زد پیش برآمد آقا زد در روی پولینات ما غلطید مرد سرده در هوا مرده که نده بخواد آدم همجا روی هم در روی پل هم چخیده مانده که تیرپرانه بعد در حالت پس شد خاموش شد تیر طاقت میاد تمام بعد یک پال در آمد ما پیشاکه ما همتا دید هم نه میدان 5-10 متر بعد یک کارگو که عبرساد او تمعدن زیاد گفت من گفتم من طاقتی نماده باشم تمعدن زیاد گفتم گذشتن باز آخه با پارک دیگه در اومد استرار خطی در اومد استرار خطی در اومد آقا جعفر علی گفت عجب خوب زنده مونده عجب خوب زنده مونده خامرم میره خبر ما را ببرد من سفر و پرگی از کلخاز آزادی زنان ریان بلجوام مرا میشه بعد عجب خوب تو زنده مونده خانه میره خبر ما را بر احوال ما را مدبوس میشه هوا و شای کدر آدم آمده که ما را خبرام بر همه من دستم تر خیلی کم بعد رفتم بعد دیگه مردم در هیچ کس احوال ما مثل بعد ایجام خشتم پاهم ساعت شدم ایجام خشتم گردن و شاق دستم شاق خیلی بود هیچ کس نیست که ببنده دستم همه که گردن بستگی نکن دخترها نبودن دوره همون جنگ با؟ دخترها بودن دخترها پیش ما موزن بعد سیرسی مردم نگاه کم که یاده رانه را میره که شروخته نشود فهمیدی؟ همه برنامه کرده همه قاید درمانش مونده بیشتر بستگی باوی کردو پس پیش برنامه کرد دیگه اون را کلیوار همه برنامه کرد یخل دادم یخل دادم یاد پیچه مرده گرده مردم هم عیل تولا هم سرخی میکنه هم سفیدی سرخی خونه سفیدی پخته های پیکه برو بدگه شمال کفته شد فهمیدی؟ آدم ها هم سر روان مخفی خواهی یا خیلی پا هست همه پا دستگی من همه پا آدم خیلی نابود سن دستی پای خواهی درنگ بودی میکنه بپره سرخی این هم چلیک پا را میدست چلیک پردست میدست آدم هم خیلی بعد آمدم عقیب آمد یکم کرد نه رانی را نگیرن نه ما را هیچ کسی آدم زنده را نمیبینم با جای حجم گرسیم با همونجا گرشه آمدم که همه از کوخنی در نوکی همه در رختی سوزنبرگ یکان 6 متر 10 متر بلنده در نوکی درخت اسب کشاره پکشم چه سکتگیه آخر اصلا کوخنی دیگ کوخنی عقیب اصلا این طرف اسبای خیلی این طرف کوخنی مانده برای که قیش پیشی بشه هم تا در رسک دیان تا در رسک یک خطی خونه اگر اون
خیلی نمیگه خیلی رسید ممدن خرجی باره کشورن حیران شدم همون شیشم را نگاه کردم ما که کفری خیلی شکل مورد خود میشن بعد رو آمم بعد خود نگاه کردم دلم 4 اسب بود یک کشک 3 تا اسب کفری پاور مبور نیست مفلگن بعد استاد سعید شدم که یک تا امرا یک آدم اکیجا یوسف به کسی امرا بعد آمده بشیرم بعد دور جنگل اومده که چی بدهی بخصوصا پلکت اگه رادیو را گرفتن رادیو را گرفتن بستن بعد منم کردم و بستنتش نزدمه و ها اونجا را برین کشک در خونه سفید رفتیم به خونه سفید رفتیم از اونجا ما را در پای سوار کن سنی پای را سوار کن سنی مورد 10-15 روز گردندگمون بعد یک استنسه یک قشلق را فرادم همونجا را خوابمون کن 5-6 روز خواب کن بعد باید ستم کن با بفران باید ست کن بعد آمم که اونجا چند سال دیگر همه رای پایده تمام اونجا چخصه سمیتم که بپره شدم بعد همه توچونه پاو رو خیلی شده سلا و سگه و دم عبد که گذشتگری هم سلا خوری بعد روی استاد شیشتیم که همه یک دستانه که اومد یک اوقات یکم دویم اومد پیدا من که اوقاتشان دیوید که مرا در بابکه دادم خوردم شیشکی بودم که امجام خودش اگه 4 پهن بخصر حد سفر رو دادم باید آن مرا میگن که اوقاتون اما خودم کنم بعد گرفته بودم که بخصم کرد من نپرسیدم خود من دیگه وارد دادم خودم بعد که بخصم کرد بعد 10-20 متر شیشم که بعد با آخی گلگونه بعد جواب رفته گرفته بودم بعد همه رای پاییده بعد پاییز آمد سور شده پاییز آمد به شهر بلگراد همونجا آورده فرودگمان بعد از همونجا شهر یک نگاه میکنیم همه کوچه چیزه یک 4-5-10 کیلومتر دراز یک آدم نیست کوچه سنگ فرش شد دقیقا گرازدانی نیست شهر بعد اصلا همه کراسی کرمه امارات کلونه همون جرسین 13 سخوی پیدا دادن 13 سخوی پیدا ماندن اومدن بعد پاوی دستی رسیم با بپران با رفتیم پرساوزی که آمد 6 میل اونجا در با بد کن لیو بدرگی دیده پرا با رانشید گفت سر خواب کرد لیوکی رانشید بکرد لیوک 15-20 خواب کن با بردن نپراد لیو بدرگی دیده پرا بدرگی دیده پنرد گذاشتم دیگاری میکردی دیدیم این جنگ که ذهن جهان شد پروردگاری میکردیم دیگه هیچ تکرار نشود خلق سویتی دایم خوشی خرسانده آرام زندگانی کند من اما حال تاجیکان زیاده از 40-50 ساله به جنگ به هیچ زندگانی که کده شدیم احوال ما زندگانی ما نظر بیشتر حال خیلی بهتر هست زندگانی بخش کش هست بزرگ پرزنت ما بزرگ اولیا نظر کرده خدا محترم امام رحمان دائم در حق ما را غمخواری میکند تاجیکستان ما را برای آبادی رحم برای آبادی زندگانی آدمان خرسندی میکند بسیار غمخواری کرده شده ما زندگانی ما خود بسیار خوبتر بهتر هست خدا دیگه از جنگ نشود تینج امانی باشد صلح باشد الله اکبر